با امید یک روزی خوب بینندگان عزیز برایتان درود میفرستم. سرخط رویدادهاست 5 август منظورتان از استودیوی مرکزی رادیو آزادی. در دقیقه بعدی در برابر دیگر موضوع از آن میگوییم که مخالفان سیاسی توجیک سخنان وزیر کارهای داخلی را به اساس و تبلیغاتی نامیدند. طالبان یک جوان دختری را که در سر برقع داشت و اما به رهبلدی مرد به کوچه برآمده بود به قتل رساندند. در پنجک این دهان نفری که باید طریق ازبکستان به روسیه پرواز میکردند در نزد بینای حکومت جمع آمدند. مقامات تاجیکستان و ترکمنستان 19 سند نوی همکاری از جمله در مورد انتقال محصولات نفتی و گاز مایع کربوگیدریدی امضا کردند. مراسم 4 август در مرکز ترکمنستان پس از ملاقات رهبران دو کشور صورت گرفت. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان با سفر رسمی در اشخاباد است. تاجیکستان و ترکمنستان درباره همکاری تجارتی و اقتصادی در سالهای 2021-2023 در بخش نقلیاتی روی آهن، حمل و نقل، انتقال مال و مسافران نیز سازشنامه قبول کردند. مخالفان سیاسی خارج از کشور سخنان وزیر کارهای داخلی تاجیکستان را درباره بازداشت طرفدارانشان رد کردند. آنها چنین اظهارات را تبلیغاتی و نوع فشار به مردم نامیدند. رمضان رحیمزاده دیروز گفت در نیم سال گذشته 33 شخص مربوط به گروه 24 حزب نهضت اسلامی و پیمان ملی تاجیکستان را دستگیر کردند. اما محیدین کبیری رئیس حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی و همزمان رهبر پیمان ملی به رادیو آزادی گفت همگونه بیانیه ها که اعضا و نمایندگان ما را در داخل کشور حبس کردند بی اساس است و تنها جنبه تبلیغاتی دارد. مسئولین حرکت گروه 24 نیز اظهارات رمضان رحیمزاده را دروغین خواندند. بر اساس اعلان وزیر سال گذشته 13 عضو این سازمان در تاجیکستان بازداشت شدند، اما به گفته سخنگوی حرکت از سال روان تنها رحمت جون محمد جان نماینده سازمان در روسیه را بوده و به تاجیکستان استرداد شد. ضمناً دیروز وزارت کارهای داخلی تاجیکستان اعلان کرد که در 6 ماه سال جاری برای قلابی وابسته به بلیط فروشی 15 پرونده جنایتی باز شده 159 حالت دیگر در بررسی قرار دارد. به گفته وزیر رمضان رحیمزاده در این مدت نسبت 20 قلابان چیپتا فروش پرونده جنایتی آغاز شده است. همچنین 4 نفر دیگر برای مردم فریبی در جستجو می باشند. بازار قلابان در تاجیکستان بعد افزودن طلبات سفر به روسیه و برقرار گردیدن پرواز منتظم بین دو کشور در ماه اپریل امسال گرم شد. 10 نفر خواهشمندان سفر با وعده دریافت بلیط‌های ارزان‌تر در نزد اویاکاسه‌ها به دام فریبکاران افتادند. پلیس ولایت بلخ افغانستان میگوید طالبان یک خانم جوان را برای آن به قتل رساندند که در تن لباس تنگ داشت و بدون همراهی مرد از خانه بیرون شده بود. روز 3 август رئیس پلیس ولایت شمالی بلخ ضیاءالحق به رادیو آزادی گفت حادثه در یک دهه رخ داد که زیر نظارت طالبان است. سخنگوی پلیس بلخ دیروز ابراز داشت که نام این خانم 21 ساله نازنین بود و او میخواست سوار ماشین شده به شهر مزار شریف سفر کند. به گفته او زن در سر برقع کشیده بود. سخنگوی طالبان ذبیح الله مجاهد عیبنامه را رد کرد و افزود که حمله مورد تفتیش قرار گرفته است. طوری به نظر می رسد طالبان می خواهند مبارزه مسلحانه را ادامه بدهند. اسکندر خواجه میرزاده گزارش می‌دهد. بعد حمله به منزل زیستی سرپرست مقام وزیر مدافع افغانستان در شهر کابل، طالبان هشدار دادند که حمله ها بالای منصبداران افغان بیشتر خواهند شد. سخنگوی طالبان ذبیح الله مجاهد روز 4 август گفت که حمله به منزل سرپرست مقام وزیر مدافع افغانستان بسم الله خان محمدی جواب به حلقه ها و رهبران حکومت افغانستان می باشد که در گوشه های مختلف کشور فرمان بمباران و حمله ها را صادر می کنند. وزارت امور داخلی افغانستان گفت که در نتیجه حمله به منزل زیست بسم الله خان محمدی 8 فرد ملکی به هلاکت رسیده 20 تن دیگر مجروح شدند. او افزود همه سلاح به دستانی که به منزل محمدی وارد شده بودند به قتل رسیدند. از بچه مامان مسیمترش شبکه 85 دقیقه 10 دقیقه بود انتحاری شد. ما اومدیم اینجا سعی کردیم که اجازه نمیداد. بسیار وضعیت خراب بود تا ساعت 12:30 بجه شب خودش ماند. 12 بجه 12:30 بجه از امرجنسی تبدیل انتقالش دادن اینجا خودش فعلا خوب است. حمله در کابل زمان به وقوع پیوسته است که طالبان به 3 مرکز ولایت شهرهای قندهار، هرات،
و لشکرگاه حمله گسترده راه اندازی کردند. شام چهارشنبه بعد ترکیش یک ماشین سرشار از مواد ترکنده در منطقه سبز کابل، مردم زیادی در پایتخت افغانستان و بعضی شهرهای دیگر این کشور به نشان پشتیبانی از حکومت کشور راهپیمایی‌ها برپا نمودند. الله اکبر را که طالب و تروریسم به خاطر انفجار و انتحار و وحشت و دهشت بلند میکنند، واقعیت الله اکبر آن نیست. واقعیت الله اکبر صلح است، برادری است، اخوت است. روز 4 اوگوست سازمان ملل متحد اظهار نمود که در برخوردهای اخیر شمار زیادی افغانهای آسایشته جراحت برداشتند و شفاخانه‌ها از افراد زخمی پر شدند. در شهر واشنگتن مشاور امنیت ملی پاکستان موعید یوسف گفت که حکومت افغانستان باید جستجوی حل نظامی نزاع را کنار گذاشته وابسته به وضع واقعی به سازش آماده باشد. برنامه‌های دوم می‌دیم. در سنت پتربورگ نمایندگان حفظی حقوق در 10 نقطه‌های خوراک و عمومی و 30 مکان استقامتی شهروندان خارجی رید گذرانده اجرای قانونگذاری مهاجرت را تفتیش کردند. خدمات دولتی مهاجرت این شهر میگوید در نتیجه بیش از 250 نفر به شعبه‌های پلیس برده شدند. در حجت‌های 176 نفرشان کمبودی یافتند. همه آنها به جوابگری مأموری کشیده شدند. همچنین 10 نفر دیگر را برای میده آب و نوشیدن مشروبات اسپریتی در مکان‌های منع شده جریمه بستند. بر علاوه کارمندان پلیس در راه نیز ماشین‌های را که سر چنبرش مهاجران می‌نشستند تفتیش کردند. این ماشین‌ها اساساً ژیگولی و گازل‌های زنگ زده بودند. در پی رید 2 ماشین مشکل‌دار مصادره و همچنین 1 نفری که در جستجو قرار داشته است بازداشت گردید. خبرگزاری آزیا پلوس می نویسد دیروز 10 تن در نزد بینای حکومتی شهر پنجکین جمع آمدند. آنها مسافران می باشند که می بایست طریق گذرگاه سرازم جرتیپا به ازبکستان رفته و از آنجا به روسیه پرواز می کردند. اما از شب 3 اوگوست گذرگاه مرزی بسته شده. مسافرانی که اکثریت ساکنان پنجکین می باشند حیران ماندند. سبب بسته شدن مرز را مقامات توضیح ندادند، اما رئیس شهر به نزد جمع آمدگان برآمده وعده داده است که مشکلشان را بررسی میکنند. بنابر بلند بودن نرخ بلیط اکثر مهاجران توجیک ماه‌های آخر ازبکستان را به حیث کشور ترانزیتی استفاده میبرند. از این پیشتر ساکنان تاجیکستان شکایت کرده بودند که مرزبانان توجیک برای عبور سرحد رشوه میگیرند. میرویم به شرق تاجیکستان. خانواده سامان محمد بیکов پهلوانی توجیک نیت دارند در ولایت مختار کوهستانی بدخشان مکتبی گوشتین را بنیاد کرده با استادان ورزیده تامین نمایند. در این باره سامان محمد بیکов همراه با برادر و پدرش مایانشو محمد بیکов مربی جودو در ملاقات با رئیس ولایت یادگار فایزов بیان داشتند. سفر سامان به ولایت بعد برگشتنش از بازی‌های المپیک توکیو صورت گرفت. یادگار فایزов اویله ورزشکاران توجیک را برای صحبت پذیرفته از تشبوسی آنها دستگیری کرده است. محمد بیکов ها در ولایت ایرکوتسک روسیه به سر میبرند و سامان در سبقت‌های بین‌المللی تاجیکستان را نمایندگی میکند. او در بازی‌های المپیک توکیو در رشته گوشتینی جودو به 2 رقیب خود غالب آمده از نماینده آذربایجان شکست خورد. بینندگان عزیز، اکنون درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان برایتان اطلاع میدیم. امروز 5 اوگوست بانک ملی $1 را 11 سومونی و 32 درهم و 1 یورو را 13 سومونی و 46 درهم نرخ گذاشته است. قرب 1000 روبل روسی 155 سومونی و 10 درهم است که نسبت دیروز 50 درهم بیشتر می باشد. دوستان عزیز، خبرهای از این بیشتر را 3 ساعت پس در برنامه اخبار آزادی تقدیمتان خواهم کرد. تا ملاقات نوبتی خود را احتیاط کنید و برای کار تشکر برای همراهی.